بر همه عزیزان، من پناز لعلی با همراهی همکارم ندا صدیق‌نواز امروز با شما هستیم از ترکیه با یک برنامه دیگر از سری برنامه های همبستگی از تلویزیون کانال جدید. موضوع گفتگوی امروز ما در مورد بازداشت 5 پناهنده توسط پلیس مهاجرت ترکیه و خطر دیپورت افشین سهرابزاده پناهنده سیاسی به ایرانه. مهمانان امروز عبدالله اسدی دبیر فدراسیون سراسری پناهندگان ایرانی از سوئد و خانم فرشته تاجمیری همسر افشین سهرابزاده از ترکیه هستند. اول از همه میخوام خوش آمد بگم به عبدالله اسدی عزیز. خوش آمدین و خوشحالیم که امروز در کنار ما هستین. بفرمایید لطفا. من هم به شما سلام عرض میکنم. خیلی ممنون از اینکه منو دعوت کردیم برای این برنامه. زنده باشین. متشکرم. همونطور که گفتیم مهمان دیگه برنامه ما فرشته تاجمیری از ترکیه هستن. فرشته جان خوش آمد میگیم به شما و ازتون میخوام که کمی از خودتون برای ما بگین و بگین که چند وقته به ترکیه اومدین. درود بر شما، ممنون از وقتی که در اختیار من قرار دادید. افشین سال 2016 درخواست پناهندگی خودش رو به سازمان ملل ترکیه اعلام کرد و من یک سال بعد یعنی سال 2017 این درخواست رو به سازمان ملل دادم که بعد از یک سال پرونده ما مصاحبه‌ای که قبولی گرفتیم از سازمان ملل و تاریخ 29/3/2021 مصاحبه کشوری ما انجام شد. فرشته جان دوست داریم یک مقداری از شرایط خودتون توی ترکیه توی این چند سال برامون بگین. بله، متاسفانه پناهندهای سیاسی که در معرض خطر جانی از ایران فرار میکنن و به ترکیه میان، این خطر توی ترکیه هم مداوم همراهشون هست. افشین هم مستثنا نبود. از سال اولی که اینجا اومد، شهر افشین شهر وان بود که بهش سوء قصد شد، بهش چاقو زدن، توسط پلیس مهاجرت شهر وان به شهر کایسری منتقل شد. اونجا هم همینطور از لحاظ امنیتی در خطر قرار داشت و از طرف ایران پیام‌های تهدیدآمیز براش فرستاده می‌شد که به شهر اسکیشهیر که یه خورده از لحاظ امنیتی در شرایط بهتری هست در شهر ترکیه فرستاده شد. متأسفانه اینجا هم ما از تهدیدها و ناامنی‌هایی که از طرف دولت تو ایران به ما تحمیل میشه در امان نموندیم و حدوداً 50 روز پیش منزل ما توسط افرادی ناشناس که هنوز هم در دست تحقیق است و مشخص نیست که آیا این افراد از طرف ترکیه بوده یا از طرف ایران مورد سوء قصد قرار گرفتیم. بله. فرشته جان سوال بعدی من در مورد علت بازداشت و تاریخ بازداشت آقای سهرابزاده است. بله، افشین روز دوشنبه 5 آوریل برای گرفتن اجازه خروج از شهر ما میخواستیم به دیدار یکی از دوستانمون در آنکارا بریم، به اداره مهاجرت شهر اسکیشهیر مراجعه کرد و همونجا بازداشتش کردن. این روند بازداشت از اونجا هم توسط وکیل و هم سازمان ملل و همه افرادی که از لحاظ حقوقی آشنایی دارند غیر قانونی بود، چون قبل از این نه افشین احضار شد، نه مورد سوال و جواب قرار گرفت و نه در دادگاهی شرکت کرد که این دادگاه حکم بازداشت رو برای افشین صادر کنه. یک بازداشت آنی که من اونجا رفتم و گفتن که افشین رو برای پاره از سوالات ما به آنکارا میفرستیم، اما متاسفانه فردای اون روز افشین سر از کمپ گیگمه دیپورتی کایسری در آورد. ممنونم فرشته جان. برمیگردیم به عبدالله اسدی. به نظر شما آقای اسدی آیا این بازداشت قانونی بوده و اینکه در چه شرایطی همچین حکمی به یه پناهنده داده میشه؟ اینکه معمولا کسی رو مثلا باید بگی غیر قانونی بازداشتش کردن یا قانونی بازداشتش کردن که جرمی مرتکب شده باشه و جرمش هم مشخص شده باشه. کسی نمیتونه هیچ کسی رو بازداشت بکنه بدون اینکه جرمی کرده باشه و جرمی مرتکب شده باشه. و بازداشت معمولا توی همه جای دنیا 24 ساعت بیشتر نیست، یعنی 24 ساعت بعد جرم طرفی که بازداشت شده مشخص بشه و بهش اعلام بشه، در غیر اون صورت بعد از بازداشتگاه آزاد بشه. به این معنا میخوام نتیجه بگیرم بگم که
افشین قانونی بازداشت نشده. بازداشت افشین 100% غیر قانونی هست، به خاطر اینکه هیچ جرمی مشخصا به افشین اعلام نشده و بگن تو به این جرم معین مشخص بازداشت شدی و افشین دادگاهی هم نشده. کسی که جرمی هم مرتکب شده باشه و بازداشت بشه معمولا باید بره جرمشو توی دادگاه به طور مشخص مورد بررسی قرار بگیره و جرم و حکمی که مثلا بهش تعلق میگیره باید بهش اعلام بشه. هیچ کدوم از این اتفاق در مورد افشین نیفتاده و اینا برخوردی که توی این مدت بازداشت و افشین کردن نه تنها غیر قانونی هست، غیر انسانی هم هست، به دلیل اینکه افشین زن و بچهش در ترکیه است، بچه 2 ساله داره و یه پسر جوونیه که دولت ترکیه میفهمه که این پسر 7 سال توی ایران در زندان بوده، مورد شکنجه قرار گرفته. سازمان عفو بین الملل بارها اینو تایید کرده و حتی 2 بار در تهران به خاطر شرایط بیماریش رضایت میدن، به بیمارستان مراجعه میکنه، هر 2 بارش با گفته عفو بین الملل مورد مداوا قرار نمیگیره و عفو بین الملل تایید میکنه که بیماری افشین در زمان زندانش در ایران ناشی از ضرب و شتم و شکنجه شدید بوده. بنابراین از هر زاویه‌ای به این قضیه نگاه بکنی هم غیر انسانی بازداشتش و هم غیر قانونیه. ممنونم، متشکرم. فرشته جان، من این سوال از شما دارم که الان شرایط پرونده افشین در چه وضعیتیه و خود افشین کجا هستن؟ آیا سازمان ملل دخالتی در پرونده ایشون کرده یا خیر؟ بله، من از روز اول بازداشت افشین سازمان ملل رو در جریان این بازداشت قرار دادم و حضورا من به آنکارا رفتم و صحبت کردم با مشاور سازمان ملل. از دید اونها همین بازداشت غیرقانونی هست و اینکه افشین روز اول بازداشتش حق تماس با وکیل خصوصی خودش رو نداشته هم باز غیرقانونی تلقی شد از سوی سازمان ملل و گفتن که ما پیگیری های لازم رو انجام میدیم. اون زمان که من رفتم هنوز حکم افشین داده نشده بود و سازمان ملل اعلام حمایتش رو به ما داد که من حمایت میکنم این بازداشت غیرقانونی هست و چون افشین پناهنده رسمی سازمان ملل هست باید شامل حال این حمایت سازمان ملل بشه. اما متاسفانه بعد از ابلاغ حکم که اقدام علیه امنیت ملی ترکیه به افشین نسبت داده شد، سازمان ملل رفتار جانبگیرانه ای گرفت به خودش. من تماس گرفتم با سازمان ملل و گفتم که ما به عنوان پناهنده رسمی سازمان ملل که به مدت 4 سال ما قبولی داریم و آخرین روند و پروسه هر پناهنده که مصاحبه کشوری هست رو هم انجام دادیم، چه کاری برای افشین انجام دادید؟ گفت که به دلیل مسائل امنیتی که پیش اومده و اختیارات زیادی که الان ترکیه، دولت ترکیه روی پرونده پناهندگان داره، متاسفانه سازمان ملل اجازه نداره که به قوانین کشورها دست ببره و دخالت کنه یا اعتراضی رو اعلام کنه. یعنی الان خودشون رو کنار کشیدن و همه پروسه پرونده و رسیدگی پرونده رو به اداره مهاجرت ترکیه دادن که میبینید که این رفتار هم غیرقانونی و زوال افشین داره سریع و هیچ تفهیم اتهامی حتی تا به امروز که من با افشین صحبت کردم، هر روز من باهاش صحبت میکنم آیا افشین تو رو برای بازجویی، برای سوال و جواب، برای توضیح به جایی بردن یا به هیچ وجه از روز اول بازداشت که الان 10 روز میگذره از این حتی 1 سوال هم بابت جرمی که به افشین نسبت دادن ازش پرسیده نشده و اون رو به هر کمپی که میبرن به بازداشتگاه انفرادی انتقالش میدن با دستبند و پابند. با توجه به اینکه افشین 7 سال در ایران شکنجه شده، این شرایط و این تکرار اتفاقات افشین رو از لحاظ روحی واقعا به هم ریخته، اینکه باز هم توی سلول انفرادی
باز هم چه پابند، دستبند و همون فضای محدود با من تماس گرفت، گفت فرشته من نمیتونم دیگه، من 7 سال شکنجه شدم، 7 سال زجر کشیدم، به امید اینکه کشور ترکیه من رو حمایت میکنه اومدم اینجا، نه اینکه بعد 7 سال باز انگار که من الان توی رجایی شهر دارم شکنجه میشم. یعنی این مرور خاطرات شکنجه داره افشین رو از پای در میاره. فرشته جان، این حکم خیلی سنگینی است، ولی همطور که شما گفتین تا حالا افشین جان هیچ تفهیمی نشده که بابت این فعالیت شما ما به شما این حکم رو داریم، درسته؟ بله، این دلیل داره. من دلیل رو از وکیل افشین پرسیدم، آقای کاشان، که وقتی همچین حکم سنگینی به هر فردی، نه فقط دولت ترکیه، در هر دولتی این سنگین ترین حکمیه که ممکنه به یک فرد در اون کشور داده بشه، یعنی اقدام علیه امنیت ملی اون کشور. گفتم که دلیل، آیا شما که دسترسی به پرونده افشین دارین به عنوان وکیل تام اختیار ایشان؟ گفت که نه، من پرونده رو بررسی کردم، متاسفانه هیچ مدرک و سندی دال بر این که ثابت کنه افشین اقدامی علیه امنیت ملی ترکیه انجام داده نبوده. و من پرسیدم که بر طبق چه مدرکی، که جواب اونها حتی به وکیل رسمی افشین این بوده: در پرونده های امنیتی مسائل رو باز نمی کنیم و اینکه شما حق پرسجو و اینکه درخواست ارائه مدارک از ما بکنین رو نداریم، چون مسئله امنیتی هست. و طبق اینکه آقای کاشان یک وکیل با تجربه هستن و پرونده های مهاجرتی زیادی رو به نتیجه رسوندن، گفتن که در همچین مواردی من دیدم حکم و جرم امنیتی رو به فرد ابلاغ میکنن که دیگه سازمان های حقوق بشری، وکیل فرد، سازمان ملل نتونه زیاد دخالت کنه، یعنی دست این سازمان ها رو با برچسب امنیتی بودن مسئله کوتاه میکنن. ممنونم. فرشته جان، در شرایط کنونی اگه افشین به ایران دیپورت بشه، فکر میکنین چه چیزی پیش روش خواهد بود؟ مطمئنم با حکم سنگینی که افشین در سن 18 سالگی بازداشت شد و در یک دادگاه 2 دقیقه‌ای به اعدام محکوم شد، که با شکسته شدن این حکم، این در رسانه ها مطرح نشده، وکیل ایشون دکتر محمد شریف که از وکلای مطرح ایران هستن، با رایزنی هایی که دادن و اعتراضاتی که به دادگاه شعبه 2 انقلاب جمهوری اسلامی دادن، این حکم به دلیل زیر سن بودن افشین شکسته شد و به 25 سال حبس و تبعید به میناب، که هم من هم و هم شما و هر کسی که شنونده این برنامه هست میدونه که 25 سال حبس برای یک نوجوان 17 ساله هیچ فرقی با اعدام نداره. افشین اگر الان به ایران برگرده، مطمئنن با خطر احکام سنگین و اعدام مواجه شده، چون با توجه به رایزنیایی که من توی اداره مهاجرت شهر اسکیشهیر، البته با برخورد نامناسب این افراد مواجه شدم، که حتی اگر تو بخوای دخالت کنی یا توضیح زیادی از ما بخوای، تو رو هم برای سوال جواب میاریم اینجا، چون حکم همسر سنگین هست. این حرفی بود که کمیسر پلیس اسکیشهیر به من زد. من گفتم شما بعد 10 روز بازداشت همسر من که حکم رو بهش نسبت دادین، هنوز سوالی از اون نپرسیدین. من خیلی خوشحال میشم که من رو برای سوال جواب احضار کنید، که شاید از سوال جواب های شما یک سرنخی از این که دلیل بازداشت همسرم و دلیل حکم دیپورتش چه است. در این شرایط من و همسرم واقعا چیزی برای از دست دادن نداریم. بعد 4 سال زجر کشیدن توی کشور ترکیه، محدودیت‌های پناهندگی، شرایط سخت زندگی، افشین به دلیل شرایط جسمانیش نمیتونست مداوم کار کنه، من مجبور بودم کار کنم، شرایط رو گذروندیم که ما در ماحصل این 4 سال یا 5 سال به یک کشور امن بریم و حداقل امکاناتی که یک فرد از لحاظ حقوق بشری باید داده باشه به ما داده بشه، اما متاسفانه در آخرین مرحله پروسه پناهندگی گرفتار این قضیه شدیم. بله، متشکرم فرشته جان، ما همه کنار شما هستیم و شما تنها نیستین. زنده باشین. عبدالعزیز، میخوام این سوال از شما بپرسم، با توجه به خاص بودن مورد افشین سهرابزاده و آینده‌ای که در ایران خواهد داشت، به نظر شما چرا سازمان ملل تو این مورد دخالتی نمی کنه؟ به نظر من خانم فرشته به خوبی به این موضوع اشاره کرد، گفتش که با امنیتی کردن این پرونده، با اینکه افشین علیه
امنیت ملی ترکیه اقدامی کرده، دست مثلا یو این به عنوان یه سازمان مدافع حقوق پناهندگی یا دیگر سازمانهای دیگری که بخوان دخالت بکنن، دست اونا رو یه جورایی بسته، چون خیلی از این سازمانها میگن که ما نمیتونیم در امور داخلی یک کشور که خطری تهدیدش میکنه دخالت بکنیم. به همین امنیتی کردن این مسئله، اقدام علیه امنیت ملی کشور، کلن اومدن دست اینا رو بستن دخالتی نکنن. ولی خب این به این معنا نیست که به طور واقعی سازمان ملل هیچ قدرتی نداره و راه دیگه نمیتونه پیدا بکنه برای اینکه مثلا اعمال قدرت بکنه، دخالت مستقیم داشته باشه. این واقعیت نداره. یعنی اگر سازمان ملل فکر میکنه که اون نمیتونه در امور داخلی ترکیه مثلا اقدامی بکنه، به این لحاظ درسته. ولی مسئله یه پناهنده است. پناهنده مال سازمان ملله. یعنی یک زمانی افشین اومده اولین سازمانی که ازش درخواست پناهندگی کرده همون سازمان ملل بوده و همون سازمان ملل خودش درخواست پناهندگی افشین و خانوادش رو پذیرفته بر مبنای کنوانسیون ژنو در امور پناهندگان. به همین اعتبار افشین توی کشور دوم قرار داره، توی کشور خودش نیست. بله، اگر هر اقدامی به وسیله مردم ترکیه در داخل ترکیه صورت بگیره، سازمان ملل نمیتونه دخالت بکنه، درسته. ولی افشین پناهنده است از کشور دومش، کشور ترکیه هست و میخواد اونجا از طریق سازمان به کشور ثالث راه پیدا بکنه و به این اعتبار سازمان ملل مستقیما میتونه دخالت بکنه. ولی سازمان ملل مونده که این چه جرمی هست، این چه اقدامی شده که تو این وسط که ترکیه اقدام علیه امنیت ملی نامگذاری میکنه و هیچی هم نمیگه. یعنی توی این وسط ممکنه شک و تردیدی خود سازمان ملل در مورد اقدام افشین داشته باشه، بخاطر همین شک و تردید اقدامی نمیتونه بکنه. اگر سازمان ملل 100% مطمئن بود که هیچ اتفاق خاصی نیفتاده، قشنگ میتونست دخالت بکنه. ولی اینجا یه مسائلی هست، دولت ترکیه اینو مثلا برجسته کردن و اخبار دیگه به سازمان ملل دادن، تصویر دیگه از افشین و اقدامش علیه امنیت ملی توی گیومه دادن. اینا جرأت نکردن مستقیما. ولی به نظر من الان از هم از عفو بین الملل و هم از سازمان ملل خیلی روشن هست هیچ اتفاقی نیفتاده و هر بدبینی که دولت ترکیه نسبت به افشین داره واهی هست، یعنی ساختگی هست. و همین الان که بهش گفتن که تو چرا اینقدر مثلا اعتراض علیه بازداشت تو و علیه دیپورت تو هست، نشون میده که این پناهنده سیاسی، نشون میده که اقدامی نشده علیه امنیت ملی ترکیه. و این ترکیه از خود این مسئله رو برجسته کرده و این ترکیه است که آزادی پناهجویان رو توی ترکیه محدود میکنه و این ترکیه است که شرکت در یک تظاهرات رو ممنوع و جرم اعلام میکنه. بنابراین من تصورم این نیست که سازمان ملل اینو نمیدونه. سازمان ملل هم اینو میدونه ولی میخواد دخالت مستقیمی نکنه. ولی با این چند روز و اتفاقی که افتاد و اینکه سازمان ملل تحت فشار فزاینده افکار عمومی جامعه قرار گرفته، الان دیگه مثل روز اول فکر نمی کنه. ممنون، متشکرم. برمیگردیم به فرشته تاجمیری عزیز. تا به امروز
با کدوم رسانه صحبت کردین و ازشون درخواست کمک کردین؟ بله، من با همه رسانه های مطرح دنیا، بی بی سی، وی او ای، اینترنشنال، امنستی، یک سازمان حمایتی حقوق بشر در استرالیا، روزنامه گاردین در استرالیا، روزنامه گاردین در انگلیس که قرار فردا تماس بگیرم با من، دیدبان حقوق بشر، یعنی تمام سازمان هایی که در راستای حقوق بشر دارن تلاش میکنن و هدفشون این هست، من این قضیه رو باهاشون در میون گذاشتم، هم از طریق دوستان. یعنی واقعا از همینجا میگم اگه آقای اسدی و بقیه دوستان شما نبودم، من هیچ وقت این کانال های ارتباطی رو نمیتونستم برقرار کنم و ممکن بود که افشین در همون خفای خبری توی یکی از این کمپ ها به ایران دیپورت میشد. اما حمایت شما عزیزان، حمایت رسانه های بین المللی باعث شده که این فشار بر دولت ترکیه محتمل بشه و فعلا قرار دیپورت رو منتفی کرده. ممنونم، امیدوارم که همه در کنار هم بتونیم شرایط بهتری رو برای افشین جان رقم بزنیم. به عنوان آخرین سال، فرشته جان، به عنوان همسر کسی که سالها در ایران در خطر بوده و این خطر در ترکیه هم از اون دور نشده، امروز شما و فرزند کوچیک شما رو درگیر کرده، شما چه انتظاری از سازمانهای مربوطه داریم و فکر میکنین ما دیگه چطور میتونیم به شما کمک کنیم؟ درخواست من این است که افشین رو به عنوان یک پناهنده رسمی سازمان ملل ببینن، به عنوان کسی که حق حمایت داره ببینن، نه به عنوان کسی که مجرم هست، که همه ما میدونیم که بعد از 10 روز اگر کسی تفهیم اتهام نشه، یعنی اتهامی وجود نداشته و این ساختگی هست. از همه سازمان ها، نهادهای حقوق بشری، رسانه های مطرح درخواست دارم این فشار رسانه ای رو نگه دارن، این کم نشه، بیتوجهی نشه، چون این فشار اگر قدری از سوی ما بیتوجهی بهش بشه، دولت ترکیه احساس میکنه که بله قضیه خب خوابید دیگه، رسانه ها دیگه کنار کشیدن و هر کاری که بخواد به صورت سلیقه‌ای انجام میده. خواهشم این هست که حمایت کنه هم از افشین، هم از 4 عزیز دیگری که در خطر دیپورت قرار دارند. متاسفانه من به خاطر شرایط افشین و فرزند کوچکم فرصت نشد که با خانواده اون عزیزان در ارتباط باشم و این ارتباطی که با رسانه های جهانی دارم اونها رو هم پیگیری کنم. از همینجا از همه رسانه ها میخوام که توجهی ویژه‌ای به اون 4 عزیز هم داشته باشن، چون اونها هم در خطر دیپورت هستن. خواستارم که این 5 نفر از این در خطر دیپورت کنار گذاشته بشه و به یک کشور امن فرستاده بشن و زندگی نرمالی داشته باشن. خیلی سپاسگزاریم از شما فرشته جان. امیدواریم که افشین سهرابزاده هرچه زودتر به آغوش خانوادهش برگرده و این کابوس تموم بشه. ممنون و خدا نگهدار فرشته جان. خدا نگهدار. سپاس از آقای اسدی عزیز. خسته نباشید. خیلی ممنون از شما. خسته نباشید. خودت خسته نباشید واقعا. زنده باشید آقای اسدی. خب خیلی ممنون از عزیزان که تا این لحظه با ما همراه بودین و در این بخش توجه شما رو به چند خبر جلب میکنم. بعد از شنیدن خبرها دوباره برمیگردیم و با عبدالله اسدی عزیز خواهیم بود. با چند خبر در خدمت شما هستیم. خبرها رو با بریتانیا آغاز می‌کنیم. یک خبر از سیستم پناهندگی در بریتانیا. مهاجران غیرقانونی از حقوق مهاجران قانونی برخوردار نمی‌شوند. بسیاری از پناهجویان با قایق‌های کوچک و در شرایطی خطرناک وارد بریتانیا می‌شوند. دولت محافظه‌کار بریتانیا طرح سیاست مهاجرتی جدیدی تهیه کرده است که بر اساس آن افرادی که به طور غیر قانونی برای درخواست پناهندگی وارد این کشور می شوند از حقوق یکسان با افرادی که به طور قانونی وارد می شوند برخوردار نخواهند شد. وزیر کشور بریتانیا گفت به کسانی که به طور قانونی وارد می شوند بلا فاصله برای مدت نامحدود حق ماندن در بریتانیا داده می شود. و اضافه کرد در یک سیستم عادلانه اگر مردم از طریق یک مسیر غیرقانونی بیایند ماندن آنها دشوارتر می شود. ظرف یک سال گذشته حدود 35,099 نفر در بریتانیا تقاضای پناهندگی ثبت کردند.
بیشترین متقاضیان عقص پناهندگی از ایران، آلبانی و عراق ثبت شدند. گروه های حقوق بشر و مدافع حقوق پناهجویان این سیاست دولت را نادرانه و غیر واقعی توصیف کردند. وزیر کشور بریتانیا گفت جزئیات بیشتر درباره این برنامه را بعداً اعلام خواهد کرد. دولت این طرح را بزرگترین بازنگری در سیستم پناهندگی بریتانیا توصیف کرده است. در این طرح دولت محافظه‌کار قصد دارد بررسی‌های سنی دقیقی نیز انجام دهد تا از تظاهر افراد بزرگسال به کودک بودن جلوگیری کند. خبر بعدی. برای اولین بار یک شهروند افغانستانی در نروژ شهردار شد. ایوب تقرا به عنوان شهردار منطقه گرورود در شهر اسلو پایتخت نروژ انتخاب شد. تقرا گفت که این پست سیاسی نیست، بلکه پست رهبری و اداری است. من بعد از یک رقابت آزاد بین 25 کاندیدا از تمام کشور توانستم این جایگاه را از آن خودم کنم. ایوب تقرا که فارغ التحصیل رشته مدیریت از دانشگاهی در نروژ است، در سال 2010 به استخدام بخش مالی و اداری شهر اسلو درآمد. وی غیر از آن در چندین پست دولتی دیگر نیز در نروژ مشغول به کار بوده، اما شعار خواستن توانستن است باری دیگر حقانیت خود را ثابت کرد و ایوب امروز به انتخاب مردم شهر شهردار ناحیه گرورود اسلو پایتخت نروژ شده است. برمیگردیم به ترکیه. ترکیه شرکت گوگل را جریمه کرد. شورای رقابت ترکیه شرکت‌های تبلیغاتی و فروش گوگل، گوگل بین‌المللی، گوگل LLC، گوگل ایرلند و آلفابت را به پرداخت 296,084,899 لیر جریمه محکوم کرد. شورای رقابت ترکیه با انتشار اطلاعیه‌ای دلیل جریمه گوگل و شرکت‌های تابع آن را سوء استفاده این شرکت از تسلط خود بر خدمات جستجوی اینترنتی اعلام کرده است. در این اطلاعیه تأکید شده که جریمه مذکور پس از بررسی تمامی دلایل و مدارک مرتبط با ادعاهای مطرح شده درباره نقض قوانین مرتبط با رقابت آزاد توسط شرکت گوگل صادر شده است. شورای رقابت ترکیه عنوان داشته که گوگل با سوء استفاده از وضعیت مسلط خود بر جستجوی اینترنت، موتورهای جستجو و رقبای محلی خود را متحمل ضرر و زیان کرده. این شورا همچنین به شرکت گوگل 6 ماه برای اصلاح رویه موجود فرصت داده است. پس از اصلاح رویکرد نیز گوگل باید هر ساله گزارشی از فعالیت‌های خود در این زمینه را به شورای رقابت ترکیه تسلیم کند. شرکت گوگل فرصت 60 روزه‌ای برای ارائه درخواست بررسی حکم صادره توسط شورای رقابت ترکیه به دادگاه‌های اداری آنکارا را دارد. خبری از دنیای زنان. تعداد زنان کارآفرین در سراسر جهان در حال افزایش است. در اکثر کشورها در آمار زنان کارآفرین نسبت به مردان یک شکاف گسترده جنسیتی وجود دارد. در مقایسه با مردان کارآفرین، این شکاف در حمایت‌ها، فرصت‌ها و منابع موجود برای زنان کارآفرین نیز دیده می‌شود. برخی از کشورها در تلاشند تا این شکاف‌ها را برطرف کنند. بر اساس دومین شاخص سالانه جهانی کارآفرین GEDI، آمریکا برای دومین سال متوالی اولین کشوری است که بیشترین حمایت را از زنان کارآفرین دارد. استرالیا مقام دوم در این لیست را از آن خود کرده است. به افغانستان می رویم. نشست صلح افغانستان 24 آوریل در استانبول برگزار می شود. وزارت امور خارجه ترکیه با انتشار بیانیه ای اعلام کرد که کنفرانس استانبول با محور صلح افغانستان به میزبانی ترکیه با همکاری و سازماندهی مشترک ترکیه، قطر و سازمان ملل در تاریخ 24 آوریل تا 4 می با حضور نمایندگان دولت جمهوری اسلامی افغانستان و گروه طالبان برگزار خواهد شد. در این بیانیه تاکید شد سازمان دهندگان بر لزوم حمایت از حاکمیت مستقل و متحد افغانستان تاکید دارند.
همچنین تصریح شد. هدف اصلی کنفرانس صلح افغانستان در استانبول تصریح و تکمیل مذاکرات بین الافغانی در دوحه برای دستیابی به راه حل سیاسی عادلانه و پایدار است. دستور کار نشست استانبول با محور صلح افغانستان پس از دو هفته رایزنی نمایندگان ترکیه، امریکا، قطر و سازمان ملل متحد با هیئت‌های مذاکره کننده دولت افغانستان و طالبان تکمیل و منتشر شد. این کنفرانس با هدف کمک به مذاکره کنندگان برای ایجاد یک نقشه راه در راستای دستیابی به راه حل سیاسی پایدار و خاتمه تنش درگیری در افغانستان برگزار می شود. خیلی ممنون که به اخبار ما گوش کردید. توجه شما را به قسمت بعدی برنامه جلب می کنم. خدا نگهدار. خوش آمد دوباره میگم به همه شما همراهان عزیز با موضوع 5 پناهنده دستگیر شده توسط پلیس مهاجرت و خطر دیپورت آنها به ایران در ترکیه با شما هستیم. بخش اول با فرشته تاجمیری همسر افشین سهرابزاده گفتگویی داشتیم و حالا عبدالله اسدی نقطه نظرات خودشون رو در مورد 4 پناهنده دستگیر شده دیگر محمد پوراکبری، لیلی فرجی، اسماعیل فتاحی و زینب صحافی میشنویم. عبدالله اسدی عزیز با شما هستیم و میشنویم نقطه نظرهای شما رو در مورد دستگیری، روند کاری و وضعیت فعلی این عزیزان. خب ببین اینها هم همزمان با افشین سهرابزاده در 5 آوریل دستگیر شدن. منتها دستگیری اینا یه ذره متفاوت بود. این 4 نفر در تظاهراتی در شهر دنزلی، تظاهراتی بود، تظاهرات داخلی مردم ترکیه بود علیه معاهده منع خشونت علیه زنان که ترکیه ازش اومده بود بیرون شرکت کرده بودن. اون هم دولت ترکیه فرصت گیر آورد شرکت اونها رو در اون تظاهرات غیرقانونی به حساب بیاره و به همین جرم اینا رو بازداشت کردن. خب اینا الان بردنشون توی کمپ ایدن، کمپی که معمولا آدم ها رو، کسایی رو میخوان دستگیر بکنن میبرن اونجا بعد اخراجشون بکنن. منتها خب فعالیت ها در خارج کشور و در داخل ترکیه به حدی گسترده بود در دفاع از این پناهجویان و برای جلوگیری از دیپورتشون، اینها فعلا دیپورتشون متوقف شده، ولی متاسفانه الان از 5 آوریل تا حال تلفوناشونو که گرفتن در اختیارشون قرار نداره و ارتباط اونا رو با بیرون قطع کردن و اونا رو خیلی تحت فشار گذاشتن، حتی مورد ضرب و شتم قرار گرفتن و بسیار وحشتناک بهشون برخورد کردن. اینها حقشون نبود که این چنین وحشتناک به کسانی برخورد بکنن که خودشون پناهجو هستن، خودشون در تظاهرات ایران شرکت کرده بودند و تحت پیگرد قانونی قرار گرفته بودند و به ترکیه فرار کرده بودند و به دولت ترکیه پناه آورده بودند و درخواست پناهندگی کرده بودند. اینها من میدونم که دولت ترکیه روز اول که هر پناهنده درخواست پناهندگی میکنه بهشون میگن که شما بر علیه دولت ترکیه هیچ اقدامی نمیتونی بکنی اینجا، اینا رو بهشون میگن، ولی حتی شرکت اینا علیه دولت ترکیه یا در اعتراض به دولت ترکیه هم صورت نمیگیره. اینا با پلاکارتی در اون تظاهرات شرکت کرده بودن نوشته بود روی اون نه به جمهوری اسلامی و برای بایکوت جمهوری اسلامی و جلب توجه افکار عمومی به شرایط ایران به اون تظاهرات رفته بودن و شرکت کرده بودن. ولی از اونجایی که اون تظاهرات داخلی ترکیه بود، این هم فرصت گیر آوردن بگن که
شما علیه دولت ترکیه اقدام کردی، یعنی این برخوردی که به افشین سربزاده کردن عیناً همون برخوردن به اون پناهجویان کردن، گفتن این تظاهرات داخلی ترکیه بوده، شما حق نداشتین در این تظاهرات شرکت بکنین. در نتیجه ولی خب در این روزها، در این دو هفته که اینا دستگیر شدن، به طور واقعی به طور گسترده ای در داخل ترکیه و در خارج از ترکیه برای جلوگیری از دیپورت اونها، برای آزادی اونها فعالیت های بسیار بسیار گسترده ای صورت گرفته. من فقط میتونم بخشایی که مشاهده کردم، اونجایی که به فدراسیون مربوط هست یا به هر حال فدراسیون مشاهده کرده به طور عمومی اگر بگم، خب میدونم که ما پتیشنی رو باز کردیم و صدها امضا مثلا برای اینا رفته برای آزادی این پناهجویان. بعدش هم اطلاعیه ها و نامه های مختلفی به مراجع ذی صلاح در ترکیه فرستادیم، مرتب به سازمان ملل رو تحت فشار گذاشتیم، به سازمان عفو بین الملل مرتب رجوع کردیم، به مراجع مختلف اروپا مثلا رجوع کردیم. من میدونم که مثلا دیروز سیامک زاره از مسئولین فدراسیون در شهر کاسل آلمان نامه فدراسیون به دولت ترکیه رو به آلمانی ترجمه کرده بود و برای مراجع آلمانی فرستاده بود. میدونم که محمد امین کمانگر از مسئولین فدراسیون در شهر فرانکفورت نامه به دولت آلمان فرستاده بود و درخواست مثلا درخواست پذیرفتن پناهندگی مثلا افشین شده بود. و دیدم دیروز تشکیلات خارج کشور حزب کمونیست کارگری ایران اطلاعیه داده بود به دولت ترکیه. دیدم که سازمان فریدم نو، یه سازمان از کارگران دفاع میکنه، سازمان دفاع از حقوق کارگری است، به همراه کمیته مبارزه برای آزادی زندانیان سیاسی و کمیته علیه اعدام، هر سه مشترکاً یه نامه به دولت ترکیه فرستاده بودند. رونوشتشم به سازمان ملل بود. من متن انگلیسی و فارسی این نامه رو دیدم و همینجوری دیدم سازمان های دیگه، تشکل های دیگه به دولت ترکیه نامه فرستادن، اعتراض کردن و بالاخره خیلی پتیشن و اینا مثلا باز شده و خیلی امضا جمع کردن و در چند شهر هم اکشن‌های مختلفی برگزار شده. امروز هم یک اکشن در شهر فرانکفورت برگزار شده برای آزادی این پناهجویان. اینا مجموعه از اقداماتی هست که تو این دوره صورت گرفته و بالاخره همین اقدامات هم اگر نبود الان اینا رو به دولت ایران تحویل داده بودن. خیلی ممنون و سپاسگزاریم از شما عبدالله اسدی عزیز که همیشه همراه و یاور ما در فدراسیون پناهندگان ایرانی واحد ترکیه بوده و هستین و از هیچ کمکی به پناهنده ها و پناهجویان ایرانی در هر کجای جهان که باشند دریغ نمی کنین. سپاس از شما عزیزان که تا این لحظه با ما همراه بودین و امیدوارم هر جا که هستین موفق و پیروز باشید. خوشحال میشیم تا این ویدیو رو با دیگران به اشتراک بگذارین تا شاید کمکی باشه برای کسانی که نیاز به کمک دارن. خانه را هرگز کسی ترک نمی کند مگر اینکه خانه دهان کوسه شده باشد. فقط وقتی به سوی مرزها می دوی که همه شهر را ببینی که با تو می دوند. روز و روزگار خوش.